بسم الله الرحمن الرحیم. سهل سیدی هستم، کارشناس حسابداری گرایش بازرگانی. امیدوارم که حالتون خوب باشه. با دوره آموزش مقدماتی لس از مجموعه فرادست در خدمتتون هستم و قراره که با هم یک دوره کاربردی و خوب رو بگذرونیم. درس یکم ما درباره تاریخچه و نحوه ایجاد پروژه لس هست. ما ابتدا یک سری اطلاعات درباره نحوه ایجاد، اینکه لس چگونه ایجاد شد میگیم و صحبت میکنیم در اون که چجوری بتونیم یک پروژه لس رو در ادیتور خودمون ایجاد بکنیم. اولین سوال اینه که لس چگونه و توسط چه کسی ایجاد شد؟ آقای الکسیس سلیر در سال 2009 بود که لس رو به زبان روبی نوشت. لس بعداً به زبان جاوا اسکریپت انتقال پیدا کرد و از سال 2012 آقای الکسیس سلیر پروژه لس رو به یک تیم دیگه واگذار کرد و از اون سال به بعد که الان ما اوایل سال 2019 هستیم، طراحی و توسعه لس بر عهده اشخاص دیگری هست که اونها بر لس نظارت دارن. همچنین در سال 2012 بود که لس به صورت رسمی هم معرفی شد. ویژگی‌های لس چیه؟ دومین سوال اینه که لس چیست و چه کاربردی داره؟ همونطور که گفتم لس با زبان جاوا اسکریپت توسعه پیدا میکنه، پس جزی از کتابخونه‌های جاوا اسکریپت محسوب میشه، مانند جی کوئری که تونسته یک سری قابلیت‌های متعدد مثل متغیرها، میکسینها و عملگرها که در ادامه باشون آشنا میشیم رو به CSS اضافه کرده و CSS رو جذابتر کرده. کاربرد لس چیه؟ لس چندین کاربرد داره، این که میتونیم بر روی سمت سرور و سمت کلاینت بر اون از اون استفاده کنیم، پس یک زبان داینامیک محسوب میشه لس. همچنین به خاطر اینکه ساپورت بروزری بسیار بالایی داره، بیشتر مرورگرها مثل گوگل کروم یا فایرفاکس میتونن کدهای لس رو بخونن و دیگه نیازی نیست ما مانند بقیه پیش پردازنده ها کدهای لس خودمون رو به CSS تبدیل کنیم، سپس مرورگرها اون فایل ها رو بخونن. یه مزیت دیگه هم داره اینکه سریع‌تره و یه نکته جالب درباره لس اینه که به صورت متبازه، یعنی ما میتونیم یک سری ویژگی های شخصی خودمون رو به لس اعمال کنیم و اونو شخصی تر کنیم. سوالی پیش میاد که چرا ما از لس اصلا باید استفاده کنیم؟ ببینید، چهار مورد من خدمتتون عرض میکنم. اولیش که زبان داینامیک و پویایه، گفتم قابلیت ارجاع بر روی سمت سرور و سمت کلاینت رو داره. دومین مورد، در تمامی مرورگرها به خوبی کار میکنه، ساپورت بروزری بسیار بالایی داره و تعداد کد کمتری رو در بر میگیره، پس ما میتونیم به کمک لس کدهای کثیف کمتری رو بنویسیم. و آخرین مورد، در بسیار فریمورک ها مانند یاهو پر سی اس اف و بوت استرپ که برای بوت استرپ برای طراحی وبسایت از اون استفاده میشه، در این فریمورک ها هم لس وجود داره. پیش نیازهای آموزش لس هم این که شما با CSS و HTML آشنا باشین و با یک ادیتور متنی هم بتونید کار بکنید. ادیتور متنی که ما در این بخش قرار ازش استفاده کنیم، ادیتور متنی براکتس هست و شما میتونید از ادیتورهای دیگه مثل Sublime Text، Visual Studio Code، حتی Notepad++ هم میتونید از اونها استفاده کنید برای ایجاد پروژه های لستون. برای اینکه ما بیشتر با لس آشنا بشیم، به مرجع اصلی لس یعنی وبسایت lesscss.org میریم و در ابتدای ورود به سایت به ما روش‌های ایجاد لس رو گفته که بعداً به این قسمت میایم و یک سری توضیحات درباره‌اش میدیم. یک مرور کلی بر وبسایت لس بکنیم. درباره ولیبلز ها یا متغیرها صحبت کرده. یک ویژگی خوبی که وبسایت lesscss.org داره، یکی هم کدهای لس و هم کدهای CSS که در اینجا مشخص شده رو به ما نشون میده تا ما بتونیم متوجه تفاوت‌ها بین لس و CSS بشیم. بعداً دومین مورد درباره میکسینگ ها صحبت کرده. میکسینگ ها بسیار به ما کمک میکنن تا کدهای کمتری رو بنویسیم. درباره نستینگ ها یا قواعد تو در تو صحبت کرده که شما مشاهده میکنید تفاوت بین CSS و لس رو. پایین‌تر درباره قواعد تو در توی پارامتری صحبت کرده. اپریشن ها یا به فارسی عملگرها که بسیار به ما کمک میکنن تا ما بدون تغییر در مقدار متغیر خودمون یک سری مقادیر جدیدی ایجاد بکنیم. ببینید اینجا متغیر ات بیس 5% و اینجا ات بیس رو ضرب در 2 کرده، نتیجه برابر با 10% شده. پایین‌تر درباره فانکشن‌ها و توابع صحبت کرده. بسیار زیادن توابع در لس، اما ما اونهایی که کاربرد بیشتری دارن رو بررسی می‌کنیم، چون اگه قرار باشه تمامی توابع در لس رو بررسی بکنیم
حدودا یک 3 4 ساعتی ما باید فقط مبحث توابع تدریس بشه و تمامی توابع هم برای ما کاربردی ندارن در مبحث طراحی وبسایت. و در آخر هم درباره ایمپورتینگ فایل ها صحبت کرده که انشالله با همه اینها آشنا خواهیم شد. من به پاورپوینت خودم برگردم. نحوه ایجاد پروژه لست رو با هم یه بررسی میکنیم. به 3 طریق ما میتونیم یک پروژه لست رو ایجاد کنیم. اولین طریق از طریق دانلود فایل لست هست. دومین طریق قرار دادن کدهای CDN در صفحه index.html و سومین طریق نصب به وسیله npm با کمک CMD که میریم ما هر این 3 روش رو با هم دیگه ایجاد میکنیم. وارد وبسایت lesscss.org میشیم. گفتم که اول صفحه درباره نحوه ایجاد توضیح داده. گفتیم اولین راه دانلود فایل لس هست. من این فایل رو دانلود میکنم و در محیط دسکتاپ خودم اون رو ذخیره میکنم. به این طریق حجم بسیار کمی داره، در حدود 164 کیلوبایت. یک فولدر من ایجاد میکنم، اسمشو میذارم لس و فایل لس.js خودم رو داخل اون قرار میدم. واسه من نرم افزار براکت، گفتم ما در این دوره از نرم افزار براکت برای قرار دادن کدهای خودمون استفاده میکنیم. نرم افزار برای ما بالا اومد و شروع به ایجاد فایل های index.html خودمون و style.less میکنیم. ابتدا فایل index.html رو ایجاد میکنم و با استفاده از افزونه emmet. شما حتما باید روی ادیتور خودتون افزونه emmet رو نصب کنید که به ما کمک میکنه خیلی راحت تر کد نویسی کنیم. از این قسمت میتونید emmet رو دانلود کنید. اینجا در آیکون سرچ و emmet رو مینویسید. برای ما بالا بیاره. بله، اینجا که می‌بینید من emmet رو نصب از قبل داشتم. خب یک علامت تعجب می‌ذارم و تب رو می‌زنم. برای ما کدهای HTML رو ایجاد می‌کنه. یک فایل دیگه ایجاد می‌کنم با پسوند style.less و تگ لینک رو می‌نویسم. یک تب می‌زنم، برای من rel و href رو میاره. در قسمت href من نام فایل استایل دادلس خودم رو صدا میزنم و در قسمت رل توجه کنید دوستان، بعد از استایل شیت ما حتما باید کلمه لس رو بنویسیم وگرنه پروژه برای ما ایجاد نمیشه. در آخرم اسکریپت خودم رو مینویسم. من همیشه تگ های اسکریپت خودم رو به آخرین تگ بادی میچسبونم. اسکریپت رو مینویسم، src و فایل لس.js رو صدا میزنم. حالا برای اینکه ببینم پروژه به درستی برای من ایجاد شده، یک متغیر تعریف میکنم با نام @color. بعد من در جلسه بعدی مفصل درباره متغیرها توضیح میدم و یک رنگ رد بهش میدم. میگم تگ بادی من بک‌گراند، دیگه نمیگم قرمز بگیره، نام اون متغیر رو صدا میزنم که برابر با @color هست. یک لایو پریویو میگیرم و ببینم برای من چه چیزی آورده. اگر رنگ پس زمینه من برابر با قرمز بود، پروژه به درستی برای من ایجاد شده و فایل list.js به درستی قرار گرفته. بله، همونطور که می‌بینید رنگ پس زمینه من قرمز رنگ شده. این از اولین روش ایجاد فایل list بود. گفتیم دومین روش قرار دادن کدهای CDN در صفحه index.html هست. من این کدها رو کپی می‌کنم و در قسمت HTML خودم index.html خودم قرار میدم. این هم کنترل X کنترل V. یک نکته هم هست، ما اینجا style.less نمیشیم اما در وبسایت lesscss.org styleless نوشته شده که اینو ما ور میداریم. خب من یه تغییر در متغیر خودم بدم و رنگ اون رو به آبی تغییر بدم. الان باید برای من رنگ پس زمینه من برابر با آبی شده باشه. همونطور که میبینید رنگ پس زمینه آبی رنگ شد. پس این روش هم به درستی برای ما ایجاد شد. سومین روش استفاده از npm install -gls هست که ما برای این کار باید node.js رو روی سیستم خودمون نصب کرده باشیم. برای نصب node.js میتونید به وبسایت node.js.org مراجعه کنید و در همون ابتدا متناسب با سیستم عامل خودتون 2 تا لینک بهتون میده. این نسخه جدیدش هست و این نسخه قدیمی ترش هست که شما میتونید که 2 نسخه رو دانلود کنید و روی سیستمتون نصب کنید. نصب خیلی آسونی داره. بعد از اینکه نود جی اس رو روی سیستم خودتون نصب کردید، وارد پوشه پروژه خودتون بشین که اسم پوشه ما لس هست و در این قسمت ما کلمه
CMD رو می نویسیم. برای ما صفحه CMD باز میشه. طبق چیزی که در وبسایت lesscss.org به ما گفته، ما میایم خط اول رو در این محیط می‌نویسیم. npm install -g less و ازش می‌خوایم که less رو روی سیستم ما به صورت گلوبال نصب کنه. منتظر میشیم تا برای ما نصب کنه. اگر less قبلا بر روی سیستم شما نصب شده باشه، به شما آپدیت میده. بله، نسخه 3.9 برای من دانلود شد و یک پکیجش هم برای من آپدیت شد، چون من از قبل لس رو بر روی سیستم خودم داشتم. خط دوم به ما میگه که لس این تکه خط کد رو بنویس. واسه همین ما میام اینو می‌نویسیم لس سی و از اون میخوام که فایل لس خودمون رو به سی اس اس تبدیل کنه. استایل دات لس تبدیل شو به استایل دات سی اس اس. بله، الان اگه من وارد پروژه خودم بشم، یک فایل CSS برای من ایجاد کرده به این صورت. خب چرا اینجا برای ما فایل CSS نیومد؟ من اینو ببندم و دوباره بازش کنم. دقت کن در این روش حتما باید محیط کامنت پرام باز باشه و اگه ببندین پروژه با خطا مواجه میشه. خب الان برای من فایل style.css اومد و به من یک بادی داده با بک‌گراند بلو. دیگه هم نیاز نیست ما اینها رو بنویسیم. قسمتم پاک میکنم، لینک رو قرار میدم و اینجا style.css رو صدا میزنم. این روش یک اشکالی داره. اشکال اون چیه؟ که ما هر وقت تغییری در فایل لست خودمون ایجاد میکنیم، باید بیایم این خط رو دوباره در محیط CMD خودمون رو بنویسیم تا پروژه ما آپدیت بشه. ما از لس استفاده میکنیم که سریعتر کد نویسی کنیم و این روش یک جورایی وقتگیره، اما سلیقه‌ایه و شما میتونید از این روش هم استفاده بکنید. ببینید دوستان، الان من باید در این محیط رنگ متغیر خودم رو برابر با زرد قرار میدم و یک لایک پریویو میگیرم. ببینید هیچ تغییر نکرد و هنوز رنگ بک‌گراند من آبیه. پس من میام دوباره این خط کد رو مینویسم style.less style.css. الان وارد فایل css خودم بشم، برای من آپدیت شده و رنگ بک‌گراند من برابر با زرد شده و همین صورت. شما میتونید از هر سه روش استفاده کنید، اما ما در این دوره از روش فایل less.js همون روش اول خودمون استفاده میکنیم که برای من راحت تره. ولی گفتم که شما میتونید هم از روش دوم و هم روش سوم استفاده کنید، هیچ اشکالی هم نداره. من اینها رو قرار بدم src و less.js. خیلی ممنون که با ما همراه بودید. این جلسه اول ما بود. در جلسات بعدی بیشتر با less آشنا خواهیم شد. بسم الله الرحمن الرحیم. سهل سیدی هستم از مجموعه فرادست با دوره آموزش مقدماتی لس در خدمتتون هستم. در درس دوم قصد آشنایی شما با متغیرها و میکسینگ ها در لس رو دارم. لطفا تا پایان جلسه با ما همراه باشید. اول کار درباره نحوه استفاده از متغیرها و میکسینگ ها در لس صحبت میکنیم. در ادامه جلسه انواع متغیرها و میکسینگ ها رو با همدیگه ایجاد میکنیم و در پایان هم یک پروژه به همراه متغیرها و میکسینگ ها ایجاد میکنیم تا این مباحث به خوبی برای شما جا بیفته. اول در مورد متغیرها صحبت میکنم که داخل هر زبان برنامه نویسی خیلی خیلی مهم و کاربردی هستند. نحوه ایجاد متغیرها در لس به این صورته که ما اولا از ساین میذاریم، بعد نام متغیر رو مینویسیم. نام متغیر میشه هم به صورت عدد و هم به صورت حروف بنویسیم، دو نقطه و مقدار متغیر، که مقدار متغیر شامل استرینگ، بولین، عدد و سایر مقادیر میشه. یه ویژگی خوبی هم که متغیرها دارن که ما میتونیم اونها رو در قسمت‌های مختلف کدمون ازش استفاده ببریم. وارد نرم‌افزار کدنویسیمون میشیم و شروع به ایجاد متغیرهامون میکنیم. صفحه index.html خودم رو باز کنم. اما در ابتدا من یک توضیح بدم. شاید دوستانی که از روش اول یعنی دانلود فایل لس برای ایجاد پروژه‌های خودشون استفاده میکنن با یک خطا مواجه بشن. دلیل اونم اینه که شاید در قسمت تگ لینک قسمت رل بعد از استایشیت شما کلمه لس رو ننوشته باشین. حتما بعد این کلمه لس نوشته شده باشه تا پروژه به درستی برای شما بالا بیاد. این نکته رو گفتم شاید بعضی از دوستان مشکل داشته باشن. در ابتدا من یک تگ پی ایجاد میکنم با آیدی h1 و داخلش می‌نویسم که welcome
تو فرا درس و یک تگ پی دیگه با آیدی h2 داخلش می‌نویسم hello everybody. این تا اینجا وارد فایل استایل دالس خودم میشم و شروع به کد نویسی میکنم. گفتیم متغیرها چجوری ایجاد میشن؟ با ادساین نام متغیر که نام متغیر ما کالر هست و دو نقطه مقدار متغیرم بهش میدیم که ما از عدد استفاده میکنیم. مقدار ورودی اون عدد هست.